10 خاصیت فوق‌العاده شکلات تلخ برای سلامت آقایون. در بین انواع خوراکی‌های لذیذ و محبوبی که برای آقایون مفیده، از بی‌نظیرترین خوراکی‌ها شکلات تلخه. تحقیقات نشون میده مصرف منظم شکلات تلخ میتونه تأثیرات مثبتی رو بر سلامت قلب و عملکرد مغز، افزایش انرژی و بهبود خلق و خو داشته باشه. اما از جمله خواص مهم شکلات تلخ برای آقایون که کمتر بهش اشاره میشه، تأثیر مصرف این ماده در ایجاد روابط جنسی موفق، برطرف کردن اختلالات نوز و بهبود زود انزالی هست که یکی از چالش‌های اساسی اکثر آقایون هست. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید تا به بهترین خواص شکلات تلخ در آقایون بپردازیم. اولین خاصیت شکلات تلخ برای آقایون کاهش کلسترول و سلامت قلبه. شکلات تلخ به دلیل داشتن مقادیر بالایی از آنتی‌اکسیدان‌ها و فلاونوئیدها میتونه تأثیرات مثبتی بر کاهش کلسترول و رفع مشکلات قلبی داشته باشه. فلاونوئیدها ترکیبات طبیعی موجود در کاکائو هستند که با افزایش تولید نیتریک اسید در بدن به بهبود عملکرد قلب و عروق و همچنین کاهش فشار خون آقایون کمک میکنه و این امر به نوبه خودش میتونه خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو کاهش بده. یکی از تاثیرات مهم و مثبت مصرف شکلات تلخ کاهش سطح کلسترول بد خون، همون LDL هست که میتونه با رسوب در دیواره عروق باعث تنگی و انسداد اونها بشه، در نتیجه خطر سکته قلبی و مغزی رو هم افزایش بده. با مصرف منظم کاکائوی تلخ، فلاونوئیدهای موجود در اون به کاهش LDL خون خیلی کمک میکنن و از تشکیل پلاک‌های چربی در عروق خون جلوگیری میکنن. علاوه بر کاهش کلسترول بد، مصرف کاکائو میتونه سطح کلسترول خوب خون یعنی HDL رو هم افزایش بده که به انتقال کلسترول از عروق به کبد کمک میکنه، جایی که کلسترول میتونه متابولیزه بشه و از بدن دفع بشه و این فرایند به حفظ سلامت عروق و جلوگیری از بیماریهای قلبی خیلی کمک میکنه. اما این تنها خاصیت مصرف کاکائوی تلخ نیست. در آقایون با افزایش گردش خون در تمام بافت‌های بدن، به خصوص در حالت تناسلی، میتونه باعث برطرف کردن یک سری مشکلات جنسیشون هم بشه، مخصوصاً اختلالات مربوط به نوز و سفت شدن آلت تناسلی آقایان. یعنی چه اتفاقی میفته؟ با کنترل مشکلات قلبی، میزان گردش خون در تمام بافت‌های بدن افزایش پیدا میکنه، به خصوص در آلت تناسلی مردان که با نظم بیشتری صورت میگیره و در نتیجه این اقدام قوی تر شدن آلت تناسلی رو به همراه داره. از طرفی با بهبود گردش خون و سلامت قلب میتونه به افزایش سطح ترشح هورمون تستوسترون یا هورمون مردانه هنگام برقراری رابطه جنسی امیدوار کننده باشه. بنابراین اضافه کردن یک خوراکی مفید به رژیم غذایی روزانه در آقایون میتونه گام موثری در راستای حفظ سلامتی و بهبود عملکرد جنسی اونها داشته باشه. خاصیت بعدی شکلات تلخ برای آقایون تقویت سیستم ایمنیشونه. شکلات تلخ گفتیم آنتی اکسیدان زیادی داره، مواد مغذیش هم زیاده که میتونن نقش مهمی در بهبود عملکرد سیستم ایمنی آقایون داشته باشن. یکی از مهمترین ترکیبات موجود در شکلات تلخ پلیفنول ها هستند که دارای خواص آنتی اکسیدانی قوی هست و میتونه به مبارزه با رادیکال های آزاد و کاهش استرس اکسیداتیو بدن کمک بکنه. استرس اکسیداتیو چیکار میکنه؟ به سلول ها آسیب میزنه و منجر به کاهش عملکرد دستگاه ایمنی میشه. با مصرف شکلات تلخ میتونیم میزان پلیفنول ها در بدن رو افزایش بدیم و به این ترتیب عملکرد سیستم ایمنی هم بهبود پیدا میکنه. از طرفی شکلات تلخ مقادیر قابل توجهی ویتامین ها رو داره، مثل آهن و مس و منیزیم و مواد مغذی دیگه که به تقویت سیستم ایمنی و سلول‌های ایمنی کمک میکنه. پاسخ ایمنی بدن بهتر میشه. مس و آهن در تولید سلول‌های سفید خون نقش دارن که این سلول‌ها هم وظیفه مبارزه با عفونت‌ها و بیماری‌ها رو دارن. در نتیجه سیستم ایمنی بدن تقویت میشه. همچنین مصرف کاکائوی تلخ باعث کاهش التهاب در بدن میشه. التهاب مزمن میتونه سیستم ایمنی رو تضعیف بکنه و بدن رو در برابر عفونت و بیماری آسیب پذیرتر بکنه. فلاونوئیدهای موجود در کاکائو یا شکلات تلخ خواص ضد التهابی دارن که به کاهش التهاب و تقویت سیستم ایمنی بدن خیلی کمک میکنن. اما خاصیت دیگه شکلات تلخ در آقایون بهبود خلق و خو و کاهش استرسه.
شکلات تلخ میتونه به عنوان یک خوراکی مفید و خوشمزه نقش خیلی مهمی در بهبود خلق و خو و کاهش استرس آقایون داشته باشه. مصرف منظم و متعادل شکلات تلخ میتونه به افزایش جریان خون مغزی، تحریک تولید عوامل نوروتروفیک و بهبود خلق و خو و محافظت از سلولهای مغزی خیلی کمک بکنه. کاکائوی تلخ مقادیر زیادی تریپتوفان داره. تریپتوفان تولید سروتونین رو در مغز افزایش میده. سروتونین یک انتقال دهنده عصبی مهمی هست، نقش مهمی در کاهش استرس و بهبود خلق و خو داره. مثلا چی این هورمون افزایش پیدا میکنه؟ کاهش استرس و بهبود خلق و خو به بهبود تمرکز و حافظه شما آقایون هم کمک بکنه. از طرفی آنتی اکسیدان هایی که در شکلات تلخ وجود دارن از سلولهای مغزی در برابر آسیب‌های استرسی حفاظت میکنه و به بهبود عملکرد مغز هم کمک میکنن. جالبه بدونید شکلات تلخ بر روی آلزایمر و بهبود علائم اون هم تأثیر خیلی مثبتی داره. افرادی که آلزایمر دارن یا علائمش رو کم کم دارن نشون میدن و به سختی میشه درمانشون کاری انجام داد، خبر خوب اینه که با مصرف روزانه شکلات تلخ میتونن ترکیبات مفیدی رو وارد بدنشون بکنن، حفاظت بکنه از سلولهای مغزی و از ابتلا به آلزایمر و افزایش علائم اون جلوگیری بکنه. گفتیم شکلات تلخ فلاونوئید زیادی داره. از طرفی نیتریک اسیدی که توسط فلاونوئیدها تولید میشن نقش مهمی در گشاد کردن عروق و بهبود جریان خون داره. این ترکیبات طبیعی خواص آنتی اکسیدانی و ضد التهابی زیادی دارن که میتونن به بهبود سلامت مغز و کاهش علائم آلزایمر کمک بکنن. این دو تا ترکیب با هم دیگه با افزایش جریان خون به مغز، اکسیژن رسانی و مواد مغذی مفید رو به مغز میرسونن، عملکرد مغز بهتر میشه و علائم آلزایمر کاهش پیدا میکنه. علاوه بر اون مصرف شکلات تلخ میتونه تولید عوامل نوروتروفیک رو گفتیم افزایش بده، مثل BDNF. حالا چی هست؟ یک پروتئین خیلی مهم که نقش کلیدی در رشد و نگهداری و بقای سلولهای عصبی داره و افزایش سطح این پروتئین در مغز باعث بهبود حافظه و جلوگیری از تخریب سلولهای عصبی میشه. خوردن شکلات تلخ برای کاهش فشار خون در آقایون هم خیلی مفیده. میدونید که فشار خون بالا از جمله بیماری‌هایی هستش که امروز خیلی از افراد در سن مختلف، جوان یا مسن و پیر، درگیر میکنه. اما خبر خوب این که مصرف حتی یک تیکه شکلات تلخ در طی روز میتونه استرس رو کاهش بده، به تبع اون فشار خون رو کاهش بده. فشار خون بالا در آقایون علاوه بر مشکلات قلبی عروقی میتونه بر عملکرد جنسیشون هم تاثیر داشته باشه، بر روی نعوذ و زود انزالی‌های مکررشون هم تاثیر داره. اما مصرف روزانه شکلات تلخ یا مصرفش قبل از رابطه جنسی میتونه راهچاره‌ای باشه بر تنظیم فشار خون آقایون و این شکلات ها گفتیم که ماده‌ای به نام فلاونوئید دارن، باعث ایجاد اکسید نیترات در خون میشه. اکسید نیترات میتونه تاثیر مستقیم بر فشار خون افراد مختلف داشته باشه. یه خاصیت دیگه شکلات تلخ محافظت از پوست آقایون هست. آنتی اکسیدان های خیلی زیادی داره، پلیفنول داره، آنتی اکسیدان داره، مواد مغذی داره که به مبارزه با رادیکال های آزادی میپردازن که به دلیل قرار گرفتن در معرض اشعه یووی خورشید یا آلودگی بر روی پوست شما آقایون تاثیر میگذارن. آنتی اکسیدان های موجود در این محصول میتونه به کاهش علائم پیری زودرس مثل چین و چروک و خطوط ریز هم خیلی کمک بکنه و با محافظت از کلاژن و الاستیسیته پوست در برابر آسیب‌های محیطی، شکلات تلخ میتونه به حفظ استحکام و انعطاف پذیری کمک بکنه و ظاهر خیلی جوانتری رو به پوست شما آقایون هدیه بده. دوستان عزیزم، اگه تا اینجای ویدیو براتون مطلب مفید آموزنده‌ای داشته، لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید تا برسیم به خاصیت دیگه شکلات تلخ برای تقویت قوای جنسی آقایون. در مورد مشکلات جنسی آقایون، عملکرد درست یا نادرست هر عضو بدن میتونه بر عملکرد اعضای جنسی بدن هم تاثیرگذار باشه. مثل مشکلات قلبی، کلسترول بالا، نامنظم بودن فشار خون، نامنظم بودن جریان خون و استرس زیاد میتونه تأثیر مستقیمی بر مشکلات جنسی آقایون داشته باشه. به عنوان مثال، مصرف شکلات تلخ میتونه باعث افزایش سطح تستوسترون یا هورمون مردانه بشه. افزایش این هورمون جریان خون رو در کل بدن به خصوص در حالت تناسلی افزایش پیدا میکنه و به این ترتیب بر درمان اختلالات نوز مؤثر است. تحقیقات نشون داده رژیم غذایی اصولی یکی از مؤثرترین روش‌ها برای تقویت قوای جنسی مخصوصا در آقایون هست.
خواص شکلات تلخ در آقایون یکی از بهترین راهکارهای درمان اختلال نوز در این افراد هست. تحقیقات نشون داده کاکائوی تلخ ویتامین‌ها و آنتی اکسیدان‌های متنوعی داره. به همین دلیل تأثیر خیلی چشمگیری بر روی بهبود مشکلات نوز و بهبود روابط جنسی آقایون خواهد داشت. خاصیت دیگه شکلات تلخ تقویت اسپرم آقایون هست. به دلیل ترکیبات مغذی که داره در بهبود سلامت جنسی و تقویت اسپرم آقایون نقش کلیدی داره و با تولید اسپرم‌های قوی مردان رو در روابط جنسی دچار رضایت بالاتری خواهد کرد. اما یک سری محدودیت‌هایی هم در مصرف شکلات تلخ وجود داره. از اونجایی که شکلات تلخ کالری و چربی‌های اشباع داره که مصرف بیش از حد اون میتونه منجر به افزایش وزن و چاقی بشه و چاقی هم میتونه مشکلات زیادی رو برای سلامت عمومی بدن ایجاد بکنه، از جمله افزایش خطر بیماری‌های قلبی و دیابت و فشار خون بالا. پس بنابراین مصرف شکلات تلخ باید در حد معقول و متعادل انجام میشه، مثلا 1 تا 2 تا تیکه کوچیک در طی روز. و از طرفی بعضی از انواع شکلات تلخ مقادیر بالای قند دارن. مصرف قند زیاد هم مشکلاتی مثل دیابت نوع 2 و مشکلات دندان و افزایش وزن رو به همراه داره. پس انتخاب شکلات تلخ خیلی مهم هست. درصد بالاتر رو انتخاب میکنید، حداقل درصدش 70 باشه، یعنی بالای 70% که قند کمتری هم داره. و همچنین افرادی که به مواد موجود در شکلات تلخ حساسیت دارن دقت بکنن که مثلا به لاکتوز یا کاکائو حساسیت و آلرژی دارن یا سابقه آلرژی غذایی دارن، باید با احتیاط و زیر نظر پزشک مصرف بکنند. و همچنین شکلات تلخ میتونه تداخل دارویی داشته باشه با داروهای ضد افسردگی و میتونه باعث افزایش فشار خون باشه. افرادی که داروهای خاص مصرف میکنن باید قبل از مصرف منظم شکلات تلخ حتما با پزشکشون مشورت داشته باشن. اما کلام آخر این که شکلات تلخ ترکیبات مغذی خیلی زیادی داره، خیلی هم مفید هست برای سلامت آقایون. از بهبود عملکرد قلب و عروق، کاهش فشار خون گرفته تا محافظت از پوست و تقویت حافظه و کاهش زود انزالی اختلالات نوز. لطفاً این ماده مفید و مؤثر رو در رژیم غذایی روزانه‌تون حتما لحاظ بکنید. همینجور مواظب سلامتتون باشید. ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. خدا نگهدار.